به قول حضرت مولانا سالها ره می رویم و در مسیر همچنان در منزل اول اسیر. 100 تا دوست دختر و پسر گرفته، آخرش تو مشاوره به ما میاد میگه آقای دکتر اصلا نمیدونم چمه، اصلا نمیدونم کیو میخوام، چی میخوام. من میفهمم این چی میگه و چقدر صادقانه حرف میزنه. چرا؟ به خاطر اینکه این قلب رو متمرکز خداوند نکرده، از خودش نخواسته، به همین خاطر دنبال این رنگ ها افتاده. حیفید، زمان رو دارید از دست میدید. جوانان عزیز من قربونتون برم، وقتتون رو دارید از دست میدید و همچنان سرگردانید. اگر قرار عاشق باشید همه بودنتون رو باید بذارید وسط، همه بودنتون رو برای عاشق شدن. دوستی کنز تویی و منیست، نسبت این دوستی از دشمنی است. این چه دوستیه که تو همش میگی گوشی رو برمیداری؟ تو نه ببین من چی دو گوش کن، ببین من چی میگم، گوش کن، تو داری چرت میگی. این چه دوستی، این چه علاقه ایه که همش منه و توه و منه و توه و منه و توه. دوستی زمانی است که این من و این تو محو بشه در چی؟ در ما. نی منم، نی تو تویی، نی تو منی، هم منم، هم تو تویی، هم تو منی. من با تو چنانم ای نگار ختنی کن در غلطم که منم یا تو منی. گم میکنی خودتو، گم میکنی توی این عشقی که داری. گزنفون رو میشناسید؟ خطیب بزرگ یونان، خطیب بزرگ یونان، سخنور بزرگ یونان گزنفون در سن 12 سالگی لکنت زبان داشت، حرف ر رو حرف ار رو نمیتونست درست تلفظ کنه. میخواست بگه براوو میگفت بیاوو. کنفتش کردن، مسخرش کردن، تحقیرش کردن. یک باره دیدن گزنفون در سن 17 سالگی شروع کرد به سخنرانی، شد بزرگترین خطیب و سخنور یونان که آثار 1080 سخنرانی گزنفون در موزه های فرانسه و یونان وجود داره. اما اعجاز گزنفون در چی بود؟ در این بود که در تمام سخنرانی هایی که تا آخر عمرش کرد هرگز حرف ر رو به کار نبرد. تمام سخنرانی های گزنفون بدون حرف اره. زمانی که ازش پرسیدن چجور به این مقام رسیدی؟ گفت در 17 سالگی عاشق یه دختری شدم. به من گفت من با همه وجودم دوست دارم، اما به خاطر من یه کار کن، برو و خطیب بشو، فقط حرف ر رو بکار نبر. و این فقط محصول اون عشقیه که به اون دختر داشته. چقدر شعره، کاری به خوانندش ندارم، اما چقدر شعر اون شاعری که اینو میگه زیباست. میگه بذار بین من و تو دستای ما، پلی باشه واسه از خود گذشتن. شما خودتون رو فقط تو عشق میتونید پیدا کنید. جوانهای عزیزم، آقایان دانشجو، آقایان کارمند، آقایان مجرد که ازدواج نکردید، شما فقط با عاشق شدن خودتون رو پیدا میکنید. اگر عاشق کسی شدید همه بودنتون رو باید بذارید وسط. ای برای با تو بودن باید از بودن گذشت. بنازم بلال حبشی رو. بلال حبشی موقعی که رفت خواستگاری یه جمله بیشتر نگفت،
اگر دخترتان را به من میدهید که خدا را سپاس میگویم، خدا را شکر میکنم، وگرنه خدا بزرگ است. وگرنه خدا بزرگه. چقدر این حرف زیباست. در هر دو حال سپردش به خدا. اگر قصد اینو کردی که از این پیچ و خم ابروهای پیوسته و جدا و نمیدونم ریمل و فرموژه و مش و دکلوره و میزانپلی و تتو و متو و فلان و پتو، این حرفا در بیای، تونستی به یه آدرس درستی برسی. آن که میلش در خم ابرو بود، روبرو بودن به از پهلو بود. اما روبرو بودن نشان دشمنی است. یار من آن است که در پهلو بود. اینو بنویسید. فرق دوست داشتن و عشق در اینه که در دوست داشتن دو یار به هم خیره می شوند و در عشق دو یار با هم خیره می شوند. فرق است بین به هم خیره شدن و با هم خیره شدن. زمانی که عبدالله ابن جعفر اومد، جعفر طیار رو که میشناسید، چرا بهش میگفتن طیار؟ ها؟ احسن، دستاشو از دست داده بود در راه اسلام. پیامبر فرمود که به جای دو دست چی؟ خداوند به جعفر در بهشت دو بال خواهد داد برای طیران در فضای بهشت. عبدالله پسر جعفر اومد خواستگاری حضرت زینب سلام الله علیها. زینب بهش گفت فقط یه شرط دارم من. اون شرط چیه؟ گفت به شرطی که منو از برادرم حسین جدا نکنی. چقدر سعادت بخشه که این پیشاهنگ اندیشی شما در ازدواج شما باشه. میدونین چرا؟ چون ببینید مسیر دوست داشتن و عشق اینه. همبستگی، مسیر دوست داشتن و عشق اینه. همه عشقا چه الهی چه زمینی یه جاهایی با هم مشترکن بعد جدا میشن. همبستگی، دلبستگی، پیوستگی. این هم برای عشق الهی وجود داره، هم برای عشق زمینی. همبستگی، دلبستگی، پیوستگی. بعد عشق الهی میشه وارستگی، عشق زمینی میشه چی؟ وابستگی. همبستگی، دلبستگی، پیوستگی، وارستگی، وابستگی. مگر آنکه جنس این عشق زمینی بر مبنای همون عشق خدایی قرار بگیره. آخرین نکته برای جوانهای عزیزمان بنویسید، عزیزانم بنویسید، احساسات باید مدیریت بشود نه سرکوب. احساسات باید مدیریت بشود نه سرکوب. علت تصادفات کشور ما این است که رانندگان امروز ما با ماشین‌های فردا تو جاده‌های دیروز. بنویسید علت افت دانشگاه‌های ما هم به این خاطر است که جوانهای امروز ما را با روش‌های دیروز میخوان برای فردا چی؟ تربیت کنند و این راه به جایی نمیبره.